حقوق الله های چون حقوق الله رو ما و شما نمیگیریم فقط حقوق بشر بشر تا خط کشیده را حقوق داره اوجوس حقوق نداره شاورزان چارواداران و شخصان مشغول با دیگر کسب و کارهای پرمشقت که گرسنگی یا تشنگی سخت به سلامتی آنها ضرر میرساند خوردن روزه اجازت است. بعضی نفرها دارند که مثلا در تاجیکستان فتوا دادن که انا روزه هاتون بخرید. برادرای عزیز این خیلی فتوا هیچ وقت صادر شدگی نیست یا هیچ کس ماه رمضان منکر نشده است بلکه چیزی که همین صاحبان کتاب گفتن همون نفرهایی را که همین مردم در نظر دارن همون سخن اول در همین درون کتاب هست. یعنی ما نباید دیده و دانسته در نتیجه ننوشیده